نمونه اشعار قبادخان: زلف پریشان. دلبرا ناز خرامان تو بی چیزی نیست، پرتو ماه درخشان تو بی چیزی نیست. شعله شمع شبستان تو بی چیزی نیست، خواب آن نرگس فتان تو بی چیزی نیست. تاب آن زلف پریشان تو بی چیزی نیست. تا که از نطق بیان تو سخن بشنیدم، غنچسان همچو گل نو به چمن بشکفتم. به مژه خاک ره شاه یمن می روفتم، از لبش شیر روان بود که من می گفتم. این شکر گرد نمکدان تو بی چیزی نیست. با خرامیدن آن سرو روانت اما چشم بدگرد شده دوست با جانب اما. شکر و قند و نبات است دهانت اما چشمه آب حیات است زبانت اما. زیر لب چاه زنخدان تو بی چیزی نیست. جان نثار قدمت باد که من حیرانم، صاحب تاج نگین است که من می دانم. چند روزی که در این دهر فنا مهمانم، جان من باد فدای تو بکن احسانم. در نهان ناوک مژگان تو بی چیزی نیست. دل مجروح شده از درد و فغان می دارم، تازه زخمش شده اندر دل و جان می دارم. از غم عشق قباد آه و فغان می دارم، درد عشق هرچه که از خلق نهان می دارم. حافظی دیده گریان تو بی چیزی نیست. و این سروده دیگر: به خواب آمد بتی عیارم امشب، گهی خوابم گهی بیدارم امشب. گهی مست و گهی هوشیارم امشب، کنارم در کنار یارم امشب. در آغوش بتی عیارم امشب. چمن پرزیب شد از شمع رویش، گلستان عنبرافشان شد ز رویش. جهان جمله خراج تار مویش، عجایب خلق شیرین است خویش. حریم آن پری رخسارم امشب. قباد امشب بیا وقت دعات است، شب قدر است بیا عید و زکات است. به مسکینان خود عقد برات است، اگر بخشد لبش آب حیات است. من آب زندگی می خواهم امشب. و یا این سروده زیبای دیگر: برد دین و دل من نرگس فتان کسی، سینه من هدف ناوک مژگان کسی. آنچه کار آید و امروز مرا بی رخ یار، زندگیم ز لب لعل بدخشان کسی. و خدا از غمکش واله و جان شیدایم، عاشقم عاشق زارم به دو چشمان کسی. چین به چین حلقه زده دور رخ زیبایش، دامگاه دل من زلف پریشان کسی. شربت کنج لبش
بحر مداوای دل است. آب حیوان من است، چاه زنخدان کسی. یار من رفته به جایی و شدم دلگیرش. دل پر حسرت من دیده گریان کسی. بلبلان در هوسی شوق تماشای گلند، من بیچاره شدم مست و غزلخوان کسی. عاشقان از غم معشوق چنان می سوزند، جان من سوخته در آتش هجران کسی. چون قباد از غم لیلا الف قامت یار، همچو مجنون به بیابان شده نالان کسی. و یا این سروده زیبای دیگر، پنجشیر. بشنو سخن قصه و افسانه پنجشیر، از وصف جمال رخ جانانه پنجشیر. از بزم می و باده به پیمانه پنجشیر، از تنتنه و مجلس سامانه پنجشیر. من صدقه شوم سبک ادیبانه پنجشیر. پیران بزرگش همه را فیض رسانند، از درگه حق بهر یکی چون نازگرانند. خاکی رهشان سرمه ما بی بصرانند، از دوره محمود بدین سو کوهیانند. روبم به مژه خاک درو خانه پنجشیر. سرچشمه پنجشیر که از آب حیات است، باغش همگی میوه پر از قند و نبات است. آبش به شفای دل بیمار نشاط است. این آب نه در بلخ نه در شهر هرات است، هر درد مداواست شفاخانه پنجشیر. شیران دلیرش ز دم تیغ نترسند، از زخم سنان و دم شمشیر نترسند. از بیم کمند و غل و زنجیر نترسند، از مکر و فن و شیوه و تدبیر نترسند. قربان شوم این زور دلیرانه پنجشیر. با آب و هوا موسم این گلشن خندان، نه سرحد هند است و نه در کشور ایران. نه شهر بخارا و نه روس و نه ملتان. نه شام و نه مصر و نه در دولت سلطان. هر لحظه بهار است طربخانه پنجشیر. طفل چمنش از لبن چرخ مکیده، از باده افلاک می ناب چشیده. نسرین و بنفش بر رخ هر سبزه دمیده، نخلش به زمین از ستم میوه خمیده. بنگر به تماشا گل و گلخانه پنجشیر. چون صورت پنجشیر بت چین ندارد، کشمیر و سمرقند شرفی این ندارد. از نازکیش لاله و نسرین ندارد، ایران و سمرقند به ما چین ندارد. جان باد فدای رخ جانانه پنجشیر. فریاد از این کجروش چرخ ستمگار، پیشی که کنم شیوه این واقعه اظهار.
نی همدم جانی با نه چون محرم اسرار. تا چند کنم ناله و تا چند کنم زار، بیچاره قباد از غم ویرانه پنجشیر.